السلام علیکم دامای محترم. مرا همسرم اطاعت نمی‌کند، به صدر و حجاب می‌گردد، گردگردانی می‌کند. من 7 سال می‌شود که زندگی دارم با این زن. کاسه صبرم لبریز شده است. التماس به من یک مصلحت دهید دامای محترم. اکنون برادر عزیز، این حالتی که شما دارید، ما هیچی گفته نمی‌کنیم، حالت شخصیت شماست. دعا کنید خداوند زن شما را توفیق دهد و هدایت کند که خداوند اونها را یعنی شرم و حیا و اطاعت شرمه را براش نصیب کند. اما برای همسر شما انشاءالله من چند حدیثی را نوشته کردم. می‌خوانم اگر زنی به ایمان رنگ باشد شاید این سخنهای ما را بشنود به طریق این نوارها و یک فکری به یک حالت بیاییم. پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه وسلم گفتند که اذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحفظت فرجها واطاعت زوجها قیل لها ادخل الجنة من اي ابواب الجنة شئت. جناب پیامبر صلی الله علیه و که هر زنی که 5 وقت نماز ادا کند، روزه رمضان ماه رمضان روزه گیرد، شرمگاهش از زنا و از حرامی‌ها نگه دارد و شوهرش اطاعت کند، در روز قیامت به سوی این زن گفته می شود که از کدام در جنت میخواهی داخل جنت شد. محدث ها یک مثال زیبایی بیارند در این حدیث. میگم ببینید که پیغمبر بزرگوار اطاعت شوهر در برابر یعنی 3 امری ضرور آورده است. یکمش نماز خواندن، دیگمش روزه گرفتن، سومش از حرامی‌ها نگه داشتن که هر 3 اینها فرض هستند. اطاعت شوهر هم جناب پیغمبر در قطار همینها آورد. اطاعت شوهر برای زن واجب است برادران عزیز. خواهرهای محترم، شخصیت‌هایی که صدای من میشنوه، اطاعت شوهر برای زن این واجب است. پیغمبر بزرگوار پرسیده که از همه حقدارترین برای زنها کی هست؟ جناب پیغمبر گفتن شوهرهاش. حتی در یک روایت گفتن که اگر سجده کردن در غیر خدا درست میبود، من زنها را امر میکردم که شوهرهاشون سجده کنند. همقدر شوهر در بالای زن حقوق زیاد دارد. اما این خواهر محترمه که یعنی شوهرش اطاعت نمیکنه و یعنی شوهر از این ناراضی هست، این در لعنت خدا مبتلا است، در لعنت پروردگار گرفتار است. حتما خداوند در قیامت این سخت‌ترین عذاب میکنه و آخر حیاتش بدبخت شدن است. خواهرهای محترمه که صدای من میشنوه، آخر حیات شما و این گردن‌قوسی و این نااطاعت کردن و بدبخت شدن است، جدا شدن است، طلاق شدن است. این قدر طلاق‌هایی که امروز در جامعه زیاد شد، همه سببش چی است؟ سببش از روی گوش نکردن، از روی بی‌آدابی اکثر این خواهرها است. البته از روی جوان‌ها هم هست، اما اکثرش از روی این خواهرها میشه. من یک چند مصرع شعر نوشتم برای خواهرها نصیحت می‌کنم. خواهر جان یک دم اندیشه کن، راه عرفت و حیا را پیشه کن. خواهر جان یک دم از خوابت بریز، خواهر جان یک دم از خوابت بخیز، از خدا ترس آبروی خود مریز. این لباسی تن از بینی تو نیست، به حیاگی رسم آیینی تو نیست. خواهر جان با حیا و پاک باش، از همین روزی جزا غمناک باش. در روز قیامت خیلی جواب سخت داره. خواهر محترمه که امروز به حجاب میگردی، به سر حیا میگردی، امروز شوهرت اطاعت نمیکنی، خیلی جواب سختی داره در نزد خدا. خواهر جان پاکی آینده باش، در همه حالت خدا را بنده باش. عرفتی تو آبروی ملت است، ناموست از دست مده که ذلت است. بیناموسی بلای خاری است. اون خواهرهای بسر رو به حیا میگردن و خدا قسم در جامعه از یک حیوان پستر یعنی بدتر است. مردم اونها رو به نظر اندک اونها را نگاه میکنن. یک زنی به ستر و حجاب میبینن، جوانهای اگرچه گل‌هوس و جوانهای مست هم باشن احتیاط میکنن، حذر میکنن، کناره میگیرن خودشونن. اما زنهایی که عریان هستند، سر لیچ همه بدنشون نمایان است، حتی موسیقی رو میبینن چشمها علک علک تماشاش میکنن. جوان هم باشد و لحجه حاضره بگیم یک گپش میتیه، خاری هست براش، بی‌قدری هست، حرمت از دست دادن است.
عرفت تو آبروی ملت است، ناموست از دست مده ذلت است. زیب تو اندر حجاب از خواهرم، سطر تو از کف کتاب از خواهرم. زیب و زینت زن والله قسم در سطر حجاب است. هرچند زن مستوره باشه، محکم باشد، همون قدر برای شوهرش محبوبه میشه، همون قدر برای شوهرش عزیز میشود. در اصل امروز اکثر جوانهای ما از یک چیز شکایت میکنن. من یک عادتی حجاب و خونگیری دارم. بسیار مردم میان میگن حضرت من پرستتی چیدم. پرستتی یعنی کسانی خنک زدگی، همخوابگیش هم روی زدش سوز شده است، نمیتونه دیگر خوب خواب کنن. سببش چیه؟ سبب همین دیدن است. هرچند دیگه میبینی دیگه شهوت از انسان گم میشود، دیگه براش یک چیزی عادی میشود. نباشه یک زنی یعنی به حیا و پاکیزه و محکم باشه، کمتر لبی دامنش بالاتر رود. اگر مردی به تقوا و خوب باشه، همونقدر با شرف و ذوق یعنی حلاوت زیاد میشود. اما وقتی هرچند انسان دیگه در نظرش بود انسان اینفریست، نه در نظرش دیگه قدر اعتبار نیست. زیب تو اندر حجاب از خواهرم، والله قسم خواهر محترم، اگر خدا و سطر و حجاب کنی همون قدر طلبگارهای زیاد می شود، همون قدر محبوب دلها می شود. سطر تو از حجاب از خواهر، این سطر و حجاب چیزی عادی نیست. مثل بعض برای زن سطر و حجاب فرض است. پروردگار زنها را خطاب کرده خودتون مسئوله کنه، محکم کنه، خودت نمایان نکن. تو زمینی کشنزاری آدمی، وقتی نیک و بد و نسلی عالمی. خواهر محترمه، تو یک زمینی هستی که مردها در تو کیش میکنن، از تو حاصل میگیرن. هرچند پاکیزه و خوب باشی، حاصل خوب میگیری. نسل تو یعنی که پاکیزه بشن، نورانی میگردانه جامعه را. اما هرچند شور زمین بد باش، از تو امید حاصل خوب نیست. رحمگاه جای کشت از خواهرم، زیر پای تو بهشت از خواهرم. زن مادر است. جناب پیغمبر گفتن جنت زیر قدم مادر است. و این خاطر خواهرهای محترمه، از شما بسیار خواهشی که ما دارم که از این بی‌حیایی، از این فتنه های آخر زمان خودتون نگه بدارید. در فریب شیطان، ددام شیطان و ددام این شخصیت هایی که امروز میخواهند که شما را از خدا دور کنند و عنوان نام آزادی، خیر حذر کنید. آزادی شما والله قسم در دین اسلام است. اسلام است که زن آزاد گردانده است، کشته. اسلام است که زن قدر و درجه بلند داده است، مرتبه و حرمتی بلند داده است. شما در اسلام والله قسم قدر دارید. زن خیر بزرگ است، خیر زن مادر است. و این خاطر خواهرهای محترمه حرکت کنید، آب و روی خود را از دست. یک آدم زنش را 100 طلاق کنه چی میشه؟ یکی جونش خلاص میشه. 100 طلاق کنه میبنده و زنش شو میکنه. چی میشه دیگه وارد است؟ از 3 طلاق موافق 4 مذهب اهل سنت و جماعت. موافق 4 مذهب اهل سنت و جماعت از 3 زیاد کسی که 3 حساب است داره. یک جای یعنی نیست. بعضی یعنی عقیده ها بود است که از 3 زیاد 3 حساب میشود. بعضی دلیل ها میارن، اما از 3 زیاد موافق 4 مذهب اهل سنت و جماعت 3 حساب میشود. و فراموش نکنید برادر، هر کسی که از 3 زیاد گفت در اون 97 دیگه خدمت خداوند جواب میگیره. چی حد داشته که از حد الهی بگذره؟ اصل طلاق همون زن و یک طلاق هم اصلا خلاص میشود. ابراهیم میره عیدش پوشی شوهر میکنه میره. چی جایی است که 3 طلاق یا 100 طلاق یا 1000 طلاق؟ طلاق بدترین حلال است. وقتی انسان نام طلاق میگیره، از قهر غضب خدا، عرش خدا در زمین داره. انسان باید نام طلاق در زبان آموخته نکنه. باید ابتدا مصلحت کنه، مشورت کنه، پیشنهاد کنه به زن خود که زن خود بدبخت میکنه، حیات میسوزانه، خوب فکر کن. وقتی که نشی، بعد از اون میتونه که اختیار طلاق در دستش که بو اختیار داشت. اگر بخوای همراه من زندگی نخواهی طلاق رو برو. حرکت نام طلاق در زبان نیاد. چون که کلمه بد ناپاک است. من به زنم گفتم جوابت را دادم. خواستم ترسانم، چی میشه؟ دیگه اگر یک انسان بزرش بگه که اگر حالت میشه در زندگی خود ما هسته که
مثال وقتی یکان جنجال شود و شرطی که مذاکره طلاق نباشد، گفتگوزار درباره طلاق نباشد، میشه اول زن میگه کومش از در کارو نیستیم، کومش نبینم و دیگر چنین کلمه ها میشه. اگر نیت طلاق نداشته باشه طلاق نمیشه. اما اگر در این صورتی که این برادر که مقصد ترس دادن بود، اگر نیت طلاق نداشته باشه طلاق نمیشه. به شرطی که با مذاکره طلاق نباشه. گفتگوزار زن وقتی بپرسه که من جواب میدم، من طلاق در این صورت بگه که کومش جواب بده، در این صورت البته طلاق میشه. اما وقتی مذاکره طلاق نباشه چه نوعی برادر است؟ در این حالت باشه یعنی هیچ. اصل برادر عزیز مسئله های طلاق این مسئله های روی منبر نیستند. خوبش هم انسانی گوینده خودش نزد اهل علم برود، موافق هم جمله که گفته است، موافق هم کلمش در طلاق در یک حرف یعنی معنا دیگر میشه. و این خاطر موافق هم گفتارش بعد از اون یک اهل علم خوب تحقیق جواب شد. آیا نزد بینک رفتن ممکن است؟ برادر عزیز ممکن نیست. نزد بینک، نزد فالبین، متاسفانه این درد خیلی در جامعه ما زیاد است که بعضی از برادرهای ما یکان زندگیش در ناراحتی و ناخوشی بیاد، در حال در فکر اونها جادوگرها و فالبینها و بینکها میزن، نزد اونها میرن. جناب پیغمبر صلی الله علیه وسلم گفتن که من اتا کاهنا او عرافا فصدقه بما یقول فقد کفر بما انزل علی محمد. تن هر شخصیتی که پیش یک فالبین برود یا پیش یک بینک برود، هر چیزی که او براش باور کنه، تصدیق کنه، میگه این شخصیت کافر شده است به همین قرآنی که به محمد نازل شده است صلی الله علیه وسلم. یعنی که نزد فالبین جادوگر خودش کفر است، خیلی گناهی بزرگ و گناهی نابخشیده است، حرام است برادر نزد اینها نروید. یکان مشکل، یکان ناراحتی در زندگی داماد، یکان کمبودی سحر و جادو کردن، الحمدلله امروز یعنی دعاخونها و رقیه‌خونها یعنی بسیار هستند. نزد یک اهل علم برایشان راهی حلش هست. شرط نیست که در حال نزد یک کافر یک به امام برای خدا مبتلای یعنی گناه و مبتلای راهی برد کنید. آیا در غسل جنابت شامپو یا صابون کردن ممکن است؟ بله برادر عزیز، بهتر میشود. جناب پیامبر صلی الله علیه و آله که در نزد هر یک موی بدن شما جنابت است. اگر انسان یک موی سرش یا یک موی بدنش زیرش خشک بمونه جنابت پاکیزه نمیشود. این یعنی صابون ها و شامپو ها یک اسباب خوب بشیدنی یعنی برای انسانیت هم بدنش پاکیزه بکنه، هم او یک پیستر تحت چپر بگیره. چی خوب میشود. چنین قول ها بوده است در بین مردم که یعنی انسانی که یعنی در حالت جنابت از جنوب است باید صابون و شامپو نکنه. این قول ها اصلا نداره برادر است. بهترش صابون و شامپو ان شاء الله پیستر بدن پاکیزه میشه. امامی که قوم از وی راضی نباشند از روی فریبگری و خیانتکاریش امامتش درست است. اکنون موافق عقیده مذهبی خودمون برادران عزیز در فقه اکبر از امام اعظم رحمة الله علیه میگه یجوز الصلاة خلف کل بر و فاجرین. میگه جایز است، درست است نماز خواندن از خفای کلی نیکوکار و بدکار. از خفای کلی نیکوکار و بدکار نماز خواندن درست است. چه زیناگر است، چه عرق‌نوش است، هر کارگری باشد، از روی عقیده، از روی درست بودن درست است. اما از خفای یک انسان پرهیزگار، خداپرست، یک عالم خوب نماز خواندن این فضیلت و ثوابش زیادتی دارد. از روی درست بودن درست می شود. اما چنین امامی که البته متاسفانه امروز اکثر مسجدهای میبینیم و مقصد برای امامتی و برای خطیبی بین مثلا ملا بچه‌ها و اهل علم‌هاشون جنجال است. اگر چنین مقصد حالت‌ها باشد که مجبوری رفته امامتی کرده باشه جوابگری سختی دارد در قیامت. حتی جناب پیامبر صلی الله علیه و آله روایت هست که گفتن که یک امامی که یعنی که قوم از اون ناراضی هستند و قوم یعنی از اون خفه هستند و مجبوری امامتی دارد در قوم، یعنی انسان ناخوب و ناپاک است. چنین امام هم گفتن خداوند یکون عملش قبول نمیکنه، یکون عمل اون امام یعنی در درگاه خداوند قبول میشه. از روی یعنی عقیده برادران عزیز از خفای کلی نیکوکار و بدکار نماز خواندن درست است. پروردگار بار الهی جمعیت ما بخش سعادت دنیا و آخرت نصیب بگردان. پروردگار در کسب کار
حلال این جمعیت برکت ها عطا بفرما. پروردگار مشکلی های دینی و دنیای ما را آسان بگردان. پروردگار بار الهی هر چیزی که ریزای فرود است برای ما نصیب بگردان. از قهر غضب ما را در حفظ امان و نگه بدار. پروردگار این جمعیت در دلها هر امید آرزو و مراد و مقصدی داشته باشند و مراد و مقصد برسان. برادر عزیز امروز نزد من آمد، مشکلی در حیات دارم. پروردگار این برادر عزیز ما را مشکلی‌هاشون آسان بگردان. برادرها در سفر بودن، پروردگار سفرهاشون را به خیر بگردان. برادر عزیز من پدر و مادر قصدی حج و قصد زیارت خانه خدا داره. پروردگار این پدر و مادر بزرگوار حج مبرور و مقبول براشون نصیب بگردان. پروردگار این جمعیت ما را به زیارت خانه خدا روضه مطهر رسول الله مشرف بگردان. پروردگار تمام برادرهایی که در مسافرت و مهاجرت هستند، مهاجر هستند، پروردگار آنها را در حفظ امان و نگه بدار. در کسب و کار و برکت ها عطا بفرما. پروردگار هر امید و آرزو و مراد و مقصدی داشته باشند و مراد و مقصد برسان. پروردگار وطن عزیز ما را پرفیض و برکت بگردان. پروردگار اسلام عزیز ما را در روی عالم غالب بگردان. پروردگار دشمنهای اسلام خار و زبون و نیست ما رو بگردان. پروردگار حکم و قانون قرآن را در روی عالم حاکم بگردان. پروردگار خاتمه ما را به خیر بگردان. و صلی الله تعالی علی خیر خلقی مولانا محمد و آله و اصحابه اجمعین یا ارحم الراحمین.